اجلاس حقوق بشر عراق در مقر اتحادیه وکلای عرب در قاهره، دفاع از حقوق ساکنان اشرف. در اجلاسی که در مقر اتحادیه وکلای عرب در قاهره برای بررسی وضعیت حقوق بشر در عراق برگزار گردید، حمله جنایتکارانه 19 فروردین و اقدامات غیرقانونی دولت عراق علیه مجاهدان اشرف توسط حقوقدانان عرب مورد بررسی قرار گرفت و به عنوان جنایت علیه بشریت و جنایت علیه جامعه بین المللی به شدت محکوم شد. در این اجلاس که با همکاری هیئت دفاع از حقوق بشر عراق برگزار شد، شعبان معاون دبیرکل اتحادیه وکلای عرب به نیابت ابراهیم سلامه دبیرکل این اتحادیه، عبدالغنی عضو شورای مرکزی اتحادیه وکلای عرب و گزارشگر کمیته امور عربی فلسطینی، سعید الموسوی نماینده سابق عراق در سازمان ملل، سرتیب طلعت مسلم متخصص نظامی استراتژیک، استاد قاضی وابسته فرهنگی سفارت فلسطین در قاهره و شماری از عراقیان مقیم مصر، وکلا، حقوقدانان و فعالین حقوق بشری عراقی، مصری و عربی شرکت داشتند. در اجلاس همچنین اسناد و مدارک جنایات صورت گرفته توسط نیروهای نوری مالکی در اشرف توضیح شد. كانت بداية هذه العولمة المشؤومة هو ما حصل للعراق بلدكم العربي العظيم ولشعبه. إنها انتهاك بكل القيم الدينية السماوية، إنه نحن عانينا من هذا، ولكن أيضا لم يسلم من المخابرات الإيرانية المجاهدين الإيرانيين الذين لجأوا إلى العراق، وناس تحت حصار في مخيم يستهدف هذا المعسكر بمن فيه 3400 مواطن إيراني. فبقوات المالك الآن وبالاستخبارات. علي كليدار رئيس هيئة دفاع حقوق بشر العراق وعضو اتحادية وكلاء عرب در سخنان خود گفت رژیم ایران عامل اصلی جنایت‌های انجام شده در عراق است. این رژیم از طریق مزدوران و دستگاه‌های اطلاعاتی و شبه نظامیان فرقه‌گرای وابسته به احزابی که همزمان با اشغال عراق از ایران آمدند و با وارد کردن سلاح و پشتیبانی از گروه‌های تروریستی و ایجاد فتنه مذهبی و تفرقه در بین مردم متحد عراق سهم بسزایی در نقض حقوق بشر در عراق داشت. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا احنا نشكر جمع العرب الكريم في الاتحاد المحامين العرب وندعو الاتحاد دائما لعقد الاتحاد والمؤتمرات عن مدوات. احنا بنشكل لجنه اسمها الجمعيه العربيه، جمعيه محامين المواطنين للدفاع عن الحقوق وسكان ابراهيم اشرف. هي جمعيه تحت التاسيس دكتور وليد فرهاد رئيس جمعيه وكلاء مصري دفاع از اشرف در سخنان خود تاکید کرد 3400 شهروند ایرانی در اشرف تماما به اتهام اینکه اپوزیسیون رژیم ایران هستند مورد محاصره قرار گرفتند و نوری مالکی سیاست و اراده رژیم ایران را طی مدت اخیر پیش برده است. از وقتی مالکی و نیروهای عراقی از سال 2009 امنیت داخلی اشرف را به دست گرفتند، با محاصره کامل کمپ، از ورود مواد غذایی، دارو و سوخت و حتی ورود خانواده‌های ساکنان به داخل کمپ اشرف جلوگیری شده است. دکتر ولید فرهاد از ایده تشکیل کمیته عربی دفاع از حقوق بشر که در این اجلاس توسط حقوقدانان پیشنهاد شد استقبال کرد و گفت تشکیل این کمیته در اتحادیه وکلای عرب می تواند برای دفاع از ساکنان اشرف و تحقیق مستقل درباره جنایات صورت گرفته فعالیت مؤثر داشته باشد.